مسئله 5.50. این سوال از ما میخواد که مرکز سطح شکل مشخص شده رو به دست بیاریم، هم xش هم yش. خب شکل از نوع ترکیبی هست، لازمه که شکل رو تجزیهش بکنیم به شکل‌های کوچکتر. یه شکل اینجا در نظر بگیریم، یک مربع. اینجا یک مربع ما داریم، منظور این هست، این مربع. یه مستطیل در نظر بگیریم این پایین و یک مثلث و یک دایره. پس ما یه مربع داریم، یه دونه مستطیل داریم، یه مثلث داریم و یه دونه دایره. خب برای شکل اسپوزاری هم بکنم 1 2 3 و 4 هم دایره. خب برای مشخص کردن x بار میشه سیگما x i تقسیم بر سیگما i. خب برای شکل شماره برای مربع مساحتش 4b در 4b هست. پس میذارم 4b ضرب در 4b ضرب در، خب xش مرکز مربع، فاصلش تا محور وای ها یا تا مبدأ میشه 2b، پس ضرب در 2b به اضافه برای مستطیل یا شکل شماره 2 مساحتش هست 2b ضرب در 5b ضرب در مرکزش، فاصلش تا مبدأ. خب اگر 5b کلش باشه نصفش میشه 2.5b، 4b همینجا داریم میشه 6.5b. پس فاصله مرکز سطحش تا مبدأ 6.5b هست، پس ضرب در 6.5b به اضافه برای مثلث مساحت مثلث میشه 2b، ارتفاعش چقدر هست؟ کل اینجا بوده 4b، نصفش میشه 2b، پس میشه 2b ضرب در 2b. پس به اضافه 2b ضرب در 2b تقسیم بر 2 هم لازم داره، مساحت مثلث قاعده ضرب در ارتفاع تقسیم بر 2 ضرب در فاصلش تا مرکز، فاصله مرکز سطحش تا مبدأ. خب اگر ارتفاع مثلث 2b باشه مرکز سطحش توی 1/3 قاعدش قرار داره، یعنی مرکز سطح توی 2b/3 هست. خب این رو هم بایستی بهش اضافه کنیم، یعنی 4b رو هم بهش اضافه بکنیم، پس میشه ضرب در 4b به اضافه 2b/3. خب این هم برای مثلث. خب منهای ادامه کسر رو من اینجا می‌نویسم، منهای با حالا دایره رو بایستی ازش کم بکنیم، دایره میشه مساحتش پی بی 2 ضرب در فاصلش تا مبدأ ما که میشه 2b، پس ضرب در 2b تقسیم بر همه مساحت ها میشه مساحت مربع اولیه‌مون 4b ضرب در 4b به اضافه مساحت مستطیلمون 2b ضرب در 5b به اضافه مساحت مثلث 2b ضرب در 2b تقسیم بر 2 منهای مساحت دایره منهای پی بی 2. پس این رو هم من بالا سر اینها بنویسم، منهای پی بی 2 ضرب در 2b. خب از اینجا پاکش کنیم، منهای پی بی 2 ضرب در 2b رو هم بالا نوشتم. خب اگر این عبارت رو حساب بکنیم میتونیم x بار رو از اینجا به دست بیاریم. مقدار x بار می شود 4.02 b. این مقدار x بار. برای y بار میشه سیگما y i تقسیم بر سیگما i. خب برای y بار هم به همین ترتیب عمل میکنم. سطح شماره 1 مساحتش میشه 4b ضرب در 4b ضرب در، خب فاصلش تا
پایین می شود 4b تقسیم بر 2 میشه 2b ضرب در 2b به اضافه برای مستطیل میشه 2b ضرب در 5b ضرب در فاصله مرکز سطحش تا پایین میشه نصف 2b که میشود b پس ضرب در b به اضافه برای مثلث میشه 2b ضرب در 2b تقسیم بر 2 ضرب در خب 1/3 ارتفاعش میشود 2b سوم یه 2b هم بایستی بهش اضافه بکنیم پس ضرب در 2b به اضافه 2b سوم برای مثلث و برای دایره میشه من بالای سرش بنویسم برای دایره میشود منهای با پی بی 2 ضرب در خب فاصله وای تا پایین 2.5 b هست ضرب در 2.5 b تقسیم بر همه مساحت ها 4b ضرب در 4b 2b ضرب در 5b 2b ضرب در 2b دوم منهای با پی بی 2 منهای پی بی 2 خب اگر این مقدار رو هم حساب بکنیم مقدار وای بار میشه 1 ممیز تقریبا 59 صدم بی این هم مقدار وای بار برای شکل مورد نظر